Right, so this study is about the gospel that the apostles proclaimed. سلام، صبحتون بخیر. درس امروز در مورد انجیلی هست که رسولان رفتن و بشارتش دادن. So the apostles spread the gospel all over the world. میگه رسولان شروع به بشارت انجیل تو تمام نقاط دنیا کردن اون زمان. And when they came to a new town, they would often give a speech and they would talk about the gospel to people. And we have that recorded several times in the Acts of the Apostles. میگه هر جا میرفتن فرق نمیکرد. هر جا تو هر شهر جدیدی که میرفتن همون انجیل بشارت میدادن و همون حرفا رو تکرار میکردن. تو کتاب اعمال رسولان چند تا جا در مورد همین نوشته شده. But the point about it is that these speeches are all very similar. ولی نکته‌ای که در مورد همه اینا وجود داره اینه که تمام صحبتایی که اینا میکردن مشابه بود. That they have three parts to them. میگه 3 تا قسمت داشته همین بشارتشون. And the first part will depend on why people have got together so that they can be talked to. و قسمت اولش در مورد این بود که چرا مثلا مردم جمع میشدن همه یه جا و داشتن به صحبت‌ها گوش میدادن. But after a while they start to talk about the gospel. ولی بعد از اینکه دیگه مردم جمع میکردن دور هم دیگه شروع به صحبت کردن در مورد انجیل میکردن. And the section where they talk about the gospel is very similar in all the different speeches. میگه و هر جایی که نگاه میکنیم تمامی صحبت‌هایی که کردن همه جا با جاهای دیگه مشابه بود، یعنی فرق نمیکرد در حرفاشون. And then usually there's a short bit at the end which depends on what the people did when they heard the gospel. میگه تنها جایش که تفاوت داره اینه که آخرش اتفاقی میافتاد. عکس العمل مردم به یه حرفا چی بود ولی حرفای اونا همونا بود. So we're going to look at one of these speeches. حالا الان میخوایم بریم به یکی از همین صحبت‌ها اشاره بکنیم. And that's one that's in the Acts of the Apostles, chapter 2. و اگه بریم تو اعمال رسولان باب 2 صفحه 1416 میبینیمش. What happens here is that there has been a sort of miracle. یه حقیقتا اتفاقی که اینجا افتاده یه جور معجزه بوده. And it's something that happens on the day of Pentecost. و این معجزه‌ای که حالا اینجا اتفاق افتاده تو روز پنتیکاست اتفاق افتاد. And it's something that happens because there's an occasion where they suddenly find they can speak in foreign languages. میگه در حقیقت اتفاقی که اینجا افتاد یعنی معجزه‌ای که افتاد این بود که اینا قادر به صحبت کردن به زبان‌های غیر شدن، یعنی میتونستن به زبان‌های مختلف صحبت کنن. So they go out into the street and they start to talk to the people around them, and a crowd gathers to find out why they can all speak in foreign languages. و زمانی که همچین اتفاقی افتاد اینا شروع کردن و رفتن تو خیابونا و مردم دور همدیگه جمع کردن و شروع به بشارت کردن به مردم، اشخاص زیادی به زبونهای خودشون، یعنی بشارت دادن دیگه. Now let's look at a chart which gives us the timings. میگه این هم حالا یه جدول زمانیه که در مورد همه چیزای حقیقتا وقتایی بهمون میده. So Peter's speech takes place at Pentecost. میگه در حقیقت پتروس تو روز پنتیکاست بود که این صحبتاش انجام داد. So this is a time chart. Each of these little squares, it represents a day. میگه در حقیقت این جدول زمانی کوچیکه که چند تا از روزا رو نشون میده. And the feast of Pentecost was always 50 days after the Passover. میگه حقیقتا جشن پنتیکاست همیشه 50 روز بعد از عید فسح بود. And Jesus was raised from the dead on the day after the Passover. و اگه بهم نگاه بکنیم عیسی مسیح خودش یه روز بعد از عید فسح رستاخیز کرد، یعنی از مردگان زنده شد. And he was crucified on the day before the Passover. و یه روز قبل از عید فسح یعنی قربانی شد، یه روز بعدش رستاخیز کرد.
So this speech is 49 days after the resurrection, 51 days after the crucifixion. میگه پس اگه بیایم نگاه بکنیم این صحبتی که اینجا شده 49 روز بعد از رستاخیز عیسی مسیح انجام شده، یا که مثلا بگیم 51 روز بعد از خدا چی بهش میگن مسلوب شدن. Now, according to Luke chapter 1, and I think it might be verse 3, Jesus stayed with the disciples and taught them for 40 days after the resurrection. میگه اگه بریم you mean Acts chapter 1 verse 3. Yes, what did I say, Luke, did I? Yes, Acts of the Apostles chapter 1 verse 3. خب اگه بریم به اعمال رسولان باب 1 آیه 3 نگاه بکنیم میبینیم که عیسی مسیح زمانی که رستاخیز پیدا کرد تا 40 روز با یاراش بود و باهاشون صحبت میکرد. So he appeared to them for 40 days and then they saw him go into heaven and then they didn't come back and teach them anymore. میگه تا 40 روز با یاراش بود عیسی مسیح، بعد تا 40 روز باشون صحبت میکرد، بعد از این جریان به آسمان صعود میکنه و میره بالا و دیگه هم بر نگشت، یعنی هنوز بر نگشت عیسی مسیح. So that's 9 days before Pentecost. پس این اتفاقی که افتاد یعنی صعود عیسی مسیح به آسمون 9 روز قبل از روز پنتیکاسته. So for 40 days Jesus taught the disciples and told them the sort of thing that they should be teaching. اگه بهم نگاه بکنیم میبینیم که 40 روز عیسی مسیح به یاراش ظهور میکرده و بهشون میگفته که چی کار بکنن، چه حرکتایی بزنن، باشون صحبت میکرده. And then 9 days after that they receive the Holy Spirit and find they can speak in all sorts of languages. و بعدش هم که داریم میبینیم یعنی بعد از صعود 9 روز بعد از صعود رسولان عیسی مسیح عطای روح القدس دریافت میکنن و میتونن به زبانهای مختلف صحبت کنن. And we get the speech in Acts chapter 2. و همین صحبت الان امروز ما تو اعمال رسولان باب 2 داریمش، میتونیم ببینیمش. So that's how the speech goes. It's in 3 sections. There's the first section, and that's about them talking in foreign languages. میگه در حقیقت این صحبتی که اینجا اتفاق افتاده 3 قسمت بوده و این 3 قسمت اگه نگاه بکنیم اینا داشتن به زبان مختلف هم صحبت میکردن. Each of the blocks here is the length of it is proportional to the number of verses in that section in the account in Acts. یه هر کدوم از قسمت‌ها که داریم می‌بینین اینا خودشون آیاتی هستن که تو اعمال رسولان باب 2 داریم می‌بینیمشون. So this is the section where they proclaim the gospel. میگه اگه بریم نگاه بکنیم از آیه 22 تا 36 داره میگه جایی هست که اینا میان انجیل بشارت میدن. And then we've got a little bit at the end where the people ask, what do we do now we've heard the gospel? And Peter gives them an answer. و یکم اگه بریم جلوتر از آیه 37 تا 39 هم مردم بهشون میگن چی کار بکنیم. خب شما یه حرفا رو ما زدین، الان ما چی کار بکنیم؟ But the speech begins with these words written down here. He says, men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested to you by God. And, well, if you like to read that. خب اگر بریم به اعمال رسولان باب 2 آیه 22 تا 23 میخونمش متوجه میشین. ای قوم اسرائیل این را بشنوید، چنان که خود آگاهید عیسی ناصری مردی بود که خدا با معجزات و عجایب و آیاتی که به دست او در میان شما ظاهر ساخت بر حقانیتش گواهی داد. آن مرد بنابر مشیت و پیشدانی خدا به شما تسلیم کرده شد و شما به دست بیدینان بر صلیبش کشیده کشتید. So the section describes Jesus. It says he was a man to whom God gave witness. در حقیقت این آیاتی که اینجا خوندیم از آیه 22 تا 23 میگه عیسی مسیح یک انسان بود یا که مردی بود که خدا بهش شهادت داد، یعنی شهادت داد که از طرف من اومده. And
it says that Jesus did miracles. بعدش هم داره میگه که عیسی مسیح هم معجزاتی انجام داده. And the people in Jerusalem would probably know about that. و مردم اورشلیم هم 100% باید اونجا میدونستن، چون که جلوی چشمشون بود عیسی مسیح. Because Jesus did some of his miracles in Jerusalem and people would talk about it. چرا که خود عیسی مسیح همین معجزات تو اورشلیم هم انجام داد و وقتی انجام داده مردم داشتن در موردش صحبت میکردن. آیاتش هست. So some of the people, in fact, who were there and listening to Peter would know they'd actually have been there and seen some of the miracles happening. میگه پس او اشخاصی که داشتن تو این صحنه داشتن به حرفای پتروس گوش میدادن، اینا خودشون از قبل هم این صحنه‌های معجزات و این چیزا رو دیده بودن، یعنی براشون چیز تازه‌ای نبود. But in spite of that, the people who were in charge were jealous of Jesus and they had him put to death. ولی متاسفانه تو اون زمان اشخاصی که حالا تو اون زمان بر سر قدرت بودن و حالا چیزای دیگه به عیسی مسیح حسادت میکردن، بخل عیسی مسیح میکردن و حقیقتا عیسی مسیح رو تو مخمسه مینداختن. And they hung him up on a cross. If you do that for long enough, it kills people, and it killed Jesus on that the day before the Passover. و به خاطر همین حسادت و بخلشون حقیقتا اومدن و عیسی مسیح رو دستگیر کردن و کشتنش، هم آزارش دادن. یه اتفاق هم یه روز قبل از عید فسح افتاد. But that wasn't the end of him. ولی حقیقتا این آخرش نبود. او هم کشتن ولی آخرش نبود. Because on the third day Jesus was raised from the dead by God. برای چی آخرش نبود؟ برای اینکه حقیقتا تو روز سوم خدا یکتا عیسی مسیح از مردگان رستاخیز داد. And again we've got a passage here which says God raised Jesus from the dead. و اگر بیایم جلوتر تا آیه 24 داریم میبینیم که میگه خدا عیسی مسیح از مردگان رستاخیز داده. So just in case there's people on mobile phones who can't read it, could you read it for them? ولی خدا او را از دردهای مرگ رهانیده برخیزانید، زیرا محال بود مرگ بتواند او را در چنگال خود نگاه دارد. So the Apostle Peter tells us that Jesus was raised from the dead. خب همونطور که داریم میبینیم پتروس رسول به ما گفت که عیسی مسیح از مردگان زنده شد. But he doesn't expect everyone to accept that without any evidence. He gives evidence. درست سال پتروس همچی حرفی زد، ولی توقع هم نداشت که بقیه مردم بدون شواهد و مدرک این حرفش قبول بکنن. پس شواهد و مدرک هم ارائه داد. So the first thing he does is to show that the resurrection of Jesus fits in with the teaching of the Old Testament. میگه اولین کاری که اینجا انجام داد پتروس رسول این بود که گفت تمام این حرفای عیسی مسیح تو عهد عتیق هم اومده بود. So he's talking to an audience which would know their Old Testament very well. They come to Jerusalem for the feast, one of the Jewish festivals. They would know what the Old Testament was about. و اینجا تو روز پنتیکاست وقتی داریم میبینیم که خیلی آمده بودن برای یه عید یهودی بود که تو حالا اورشلیم بود و اینا همشون عهد عتیق خونده بودن، میدونستن عهد عتیق چیه. But also there is the witness of human beings. میگه بله همونطور که شهادت داد بهشون گفت که عهد عتیق هم حرفای عیسی مسیح رو تایید میکنه، گفت نه تنها او هست بلکه انسان‌هایی هم هستن که شاهد عیسی مسیح هستن. So quite a lot further into the speech in verse 32, Peter tells his audience that he and other people with him are witnesses to the resurrection. میگه اگه بیایم نگاه بکنیم تو هم آیه 32 نوشته شده که پتروس گفته که هم خودی شاهده هم بقیه این مردم شاهد رستاخیز عیسی هستن. And what happened is, of course, they didn't see the resurrection happen, but they met Jesus alive very shortly after the resurrection.
در حقیقت اتفاقی که اینجا افتاد اینجوری بود که اینا ندیدن که چه اتفاقی افتاده، یعنی چجوری عیسی مسیح رستاخیز پیدا کرد، ولی دیدنش بعد از رستاخیز دیدنش که زنده. And actually, there are quite a lot of witnesses. میگه فقط اینا نبودن، خیلی ها بودن که رستاخیز عیسی مسیح دیدن. In Paul's first letter to Corinth, there is in fact quite a good list of witnesses. میگه تو نامه اول قرنتیان که پولس نوشتتش یه لیست بلند بالایی وجود داره که بیشتر شاهدان نوشته یعنی کیا بودن. It isn't all the witnesses. There are more than Paul lists, but it's quite a substantial number of them. میگه همیشه شاهدان نیست، همه کسانی نیستن که عیسی مسیح دیدن، ولی تعدادشون بالا بوده با توجه به اون زمان. So let's have a little look. 1 Corinthians chapter 15. بریم به اول قرنتیان باب 15 تا ببینیم جریان چی بوده. So what I want to start off is just to look at the first verse of that chapter. So 1 Corinthians chapter 15 and verse 1. خب اول قرنتیان صفحه 1497 باب 15 از آیه که شروع میکنیم. و اما ای برادران اکنون میخواهم انجیلی را که به شما بشارت دادم به یادتان آورم، همان انجیل که پذیرفتید و بدان پایبندید. So remember how when the apostles arrive at a town, you have a speech and they talk about the same thing and they talk about the resurrection. به یاد داشته باشین که قبلا هم گفتیم که رسولان وقتی میرفتن یه شهر جدید همون حرفاشون رو تکرار میکردن و همون چیزها رو میگفتن. And here's Paul reminding them that when he came to Corinth, what he talked about included the resurrection. و اینجا پولس رسولم داره بهشون میگه من دارم به یادتون میارم، یعنی که به یادتون میارم در همون حرفایی که بهتون زدم در مورد رستاخیز، دارم الان بهتون باز تکرار میکنم. And if we read 1 Corinthians chapter 15 and verse 3, you can verses 3 and 4, you can see what Paul was teaching them. حالا بریم چند تا آیه جلوتر تا آیات 3 و 4 همون اول قرنتیان باب 15 متوجه میشیم و میبینیم که پولس به اینا چه آموزش میداده. زیرا من آنچه را که به من رسید چون مهمترین مطلب به شما سپردم، اینکه مسیح مطابق با کتب مقدس در راه گناهان ما مرد و اینکه دفن شد و اینکه مطابق با همین کتب در روز سوم از مردگان برخاست. So it matches what Peter was saying at Pentecost. میگه دقیقاً همون حرفایی هست که پتروس رسولم تو روز پنتیکاست میزد. That Jesus died, that he was raised. میگه همونجوری که میبینیم دوتاشون دارن میگن عیسی مسیح مرد و دوباره زنده شد. And this fits in with the Old Testament teachings. و باز داره حرفای همین دوتا هم با عهد عتیق یکی، یعنی حرفای این سه تا کلا یکیه. Anyway, then we have this list of people who met Jesus alive after the resurrection. خب به هر حال داریم حالا یه لیست میبینیم، یه سری افرادی رو میبینیم که عیسی مسیح رو بعد از رستاخیزش زنده دیدن. Right, I think I lost the Farsi bit of it, so I think I'll give up on that for the moment. So if we read 1 Corinthians chapter 15, verses 4 to 8. Sorry, 5. Where are we? Yes, 5 to 8. خب الان آیات 5 تا 8 میخونم، همون اول قرنتیان باب 15. و اینکه خود را بر کیفا ظاهر کرد و سپس بر آن 12 تن. پس از آن یک بار بر بیش از 500 تن از برادران ظاهر شد که بسیاری از ایشان هنوز زنده‌اند، هرچند برخی خفتند. سپس بر یعقوب ظاهر شد و بعد بر همه رسولان و آخر از همه بر من نیست، چون طفلی که غیر طبیعی زاده شده باشد ظاهر کرد. So we've got quite a list there. میگه بله، همونطور که دارین میبینین یه سری افراد اینجا دارین میبینین. So it doesn't include everybody. It doesn't include any of the women, for example. میگه
برای این مثال مثلا خیلی ها رو بهشون اشاره نکرده، مثلا به زنها اشاره نکرده، حالا کار نداریم. And it doesn't include the two on the road to Emmaus. و همینطور هم به اون دوتا شخصی که تو راه امائوس دیده بودشون اشاره هم نکرده. But it starts off with an appearance where Jesus arrived and meet Cephas. ولی به هر صورت داره میبینیم که با کیفا شروع میکنه، میگه عیسی مسیح مثلا کیفا عیسی مسیح رو دیده. So Cephas is an Aramaic word. It's the equivalent to the Greek word Petros. میگه حقیقتا این کیفا که حالا نوشته شده اینجا یا کیفاست که بهش میگن، این اسم آرامی پتروسه. So we know that one of the first people that Jesus appeared to was Peter. و این پتروس یکی از اولین اشخاصی بوده، یعنی اولین شخص بوده، یکی از اولین اشخاصی بوده که عیسی مسیح رو دیده یا که عیسی مسیح خودش به پتروس آشکار کرد. So in fact there's Mary Magdalene before Peter, but Peter is the first of the male apostles to meet Jesus after his resurrection. میگم تو که گفتم یکی از اولین اشخاص بوده. چرا؟ چون که مریم مجدلیه خودش عیسی مسیح رو دیده بوده قبلش و بعدش حالا پتروس میاد. Anyway, the next one is the 12. These are the 12 closest disciples to Jesus. خب بعدش اگه ببینیم تو آیه هم 5 داره میگه آن 12 تن. این 12 تا که میگه اینا 12 تا یار نزدیک عیسی مسیح، اینا همون حواریون بهش میگن. So Jesus had a lot more than 12 disciples, but 12 of them were picked out as his main followers. میگه عیسی مسیح حقیقتا یاران زیادی داشت، ولی این 12 تا که بهش میگن این 12 تا حواری عیسی مسیح بودن، یعنی یاران نزدیکش بودن. And they form a sort of committee which was known as the 12, although by this time Judas at least was no longer with them. حالا یه موضوع دیگه هم هست، همیشه این حواریون به نام 12 تن میشناختن، یعنی وقتی میگفتن حواریون اینا به فرض مثال 12 تا بودن، ولی اینجا توی جریان یهودای اسخریوطی نبوده، ولی بازم همون 12 تن خونده میشن. The next in the list is more than 500 brothers at once. قسمت بعدیش که بریم نگاه بکنیم داریم میگه بیش از 500 تن از برادران. And that probably corresponds to an episode that's mentioned in the Gospel of Matthew. میگه بیایم نگاه بکنیم این احتمالاً به همون انجیل متی برمیگرده که اونجا باز نوشته شده. So if we go to Matthew chapter 28 and verse let's look at the 1 Corinthians 15 before we do that. This 500 people, it says most of them are still alive. میگه بله حالا برمیگرده به متی، ولی تو همین اول قرنتیان داره میگه که بیشتر همین آدما زنده هستن. Some of them have died, but most of them are still alive. حالا درسته برخی از اینا مثلا مردن ولی بیشترشون زندن. Now, the only reason for Paul saying that is because the people in Corinth could talk to these. میگه چرا مثلا پولس رسول اومد به اینا گفت اینا بیشترشون زندن؟ دلیلش این بود که به مردم بگه ای باورتون نمیشه بلند شین بریم ببینینشون ها زنده هستن، خودتون بپرسین. Paul wrote his letter to the Corinthians about 25 years after the resurrection. یه نکته دیگه هم باید بهش اشاره بکنیم، همین نامه قرنتیان 25 سال بعد از رستاخیز عیسی مسیح نوشته شده. So by this time some of them had died, but he says most of them are still alive, and the reason for saying that is you can talk to them. میگه حالا به هر صورت ولی توی 25 سال بیشتر اونا حالا یا اکثر اونا مرده بودن، ولی بازم بعضیا زنده بودن که عیسی که پولس بهشون گفت میتونیم بریم و باشون صحبت کنیم. Now Galilee, where this probably happened, was a very small and very
rural place. It was right out there in the countryside. میگه به نگاه بکنیم او زمان خود جلیل مثلا شاید روی روستای کوچیکی بوده که مثلا تعداد کمی اونجا زندگی میکردن و خارج از محوطه مثلا کشور بوده. So it's very unlikely that anyone from Corinth would naturally go to Galilee. و بازم سخت بوده مثلا این مردم، این اشخاص بلند بشن این همه را برن به جلیل، حالا برن بپرسن. حالا موضوع جدید داره شد. So that suggests that the people who saw Jesus were traveling around and were appearing all over the place and talking about what they'd seen. اینجا به این داستان میرسیم. راه قرنطس تا جلیل طولانی بوده، مردم هم نمیتونستن برن ببینن، ولی اینجا اینا میان میگن که ما بلند شیم بریم تو دور دنیا بچرخیم و به مردم بشارت بدیم چه اتفاقی افتاد. این داستان اینجا. It's quite interesting to compare that with what Jesus said to them when they did meet him. و این هم دقیقاً با همون حرفی که عیسی مسیح بهشون زد یکی، یعنی وقتی ملاقاتشون که سری آخر این همین حرف بهشون زد. And that's in Matthew chapter 28. حالا بریم به متی باب 28 میبینیمش جریانش. If we read from verse 18 really to the end of the chapter, to verse 20. یه از متی باب 28 صفحه 1298 از آیه 18 تا آیه 20 میخونم. آنگاه عیسی نزدیک آمد و به ایشان فرمود تمامی قدرت در آسمان و بر زمین به من سپرده شده است. پس بروید و همه قوم‌ها را شاگرد سازید و ایشان را به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید دهید و آنان را تعلیم دهید که هر آنچه من به شما فرمان دادم به جا آورم. اینک من هر روزه تا پایان این عصر با شما هستم. So we can deduce from 1 Corinthians 15 that many of these 500 people went out and proclaimed the gospel throughout large amounts of the ancient world. میگه همون جوری که تو اول قرنتیان باب 15 دیدیم، اینا همون افرادن، اینا بلند شدن و رفتن این بشارت کلام خدا رو و بشارت کلام عیسی مسیح تو تمام دنیای باستان دادن، یعنی اون زمان. And here in Matthew 28 we can see that Jesus told them to do exactly that. و اینجا تو هم متی باب 28 هم داریم میبینیم که عیسی مسیح هم همون حرفا رو زده بهشون، یعنی گفته که برین همین کارو بکنین، کارتون درسته. So we've got a little correspondence between the Gospel of Matthew and one of Paul's letters, which is very typical of what goes on in the Bible. میگه خیلی جالبه مثلا بین انجیل متی و نامه اول قرنتیان مثلا همچین چیزی وجود داره، یعنی با همدیگه ربط دارن. خیلی قشنگ جالبه. So over and over again we find these little details in different places which just match up very nicely with one another. میگه تو تمام جای کتاب مقدس همینجوری یه حرف یه جا زده، بعد یه جای دیگه یه چیز دیگه میگه، بعد این دو تا رو بذاری کنار هم دیگه یکی میشن، یعنی خیلی قشنگ با هم دیگه مثلا یکی میشه کتاب. Anyway, back to 1 Corinthians chapter 15. بر صورت حالا برگردیم به هم اول قرنتیان باب 15 دوباره صفحه 1498. The next one that's mentioned in verse 7 is Jacob. حالا میریم به آیه 7ش. تو آیه 7ش داره در مورد یعقوب صحبت میکنه. And Jacob was one of the brothers of Jesus. میگه یعقوب که اینجا داره در موردش صحبت میکنه این یکی از برادران ناتنی عیسی مسیح بوده. And during the time when Jesus was teaching, his brothers didn't believe him. میگه در طول زمانی که عیسی مسیح داشت آموزش میداد و قبل از رستاخیزش میگه داشت آموزش میداد، هیچ حقیقتا حرفش باور نمیکرد. Later on, James became an apostle, but during the time Jesus was teaching, James didn't believe him. میگه خود همین یعقوب به عیسی مسیح ایمان نداشت، باورش نداشت، ولی بعد از اینکه کشتنش رستاخیز پیدا کرد
همین یعقوب هم شد یکی از رسولان عیسی مسیح و به عیسی مسیح ایمان آورد. So if we go to John chapter 7 and verse 5, you can see about Jesus' brothers. میگه اگه بریم به انجیل یوحنا باب 7 Verse در 5. مورد A5. خب انجیل یوحنا باب 7 آیه 5 نوشته زیرا حتی برادرانش نیز به او ایمان نیاورده بودند. Now, as I said, James became an apostle. Another one of Jesus' brothers called Judas also became an apostle and wrote the letter of Judah in the New Testament. بله همونطور که داریم می‌بینیم اینا بهش ایمان نداشتن ولی بعداً میشن رسول عیسی مسیح. خود یعقوب یکی از نامه‌ها رو تو عهد جدید نوشته. یه برادر دیگه هم داشته عیسی مسیح به نام یهودا. یهودا هم اومده یه نامه دیگه نوشته. Yes. So it's unlikely that they would have allowed John to write that about them unless it had been true. میگه پس همونطور که داریم میبینیم حرفشون حقیقت داشته، یعنی هم اونا دیدن هم اینا دیدن، دوتاشون اومدن ایمان آوردن و یه سری حرفای زدن. So James, Jacob did not believe Jesus during Jesus's time of teaching. میگه بله خود همین یعقوب برادر عیسی مسیح در طول زمانی که عیسی مسیح داشت آموزش میداد که خدمتش انجام میداد باورش نداشت، ایمان نداشت بهش. But something made him change his mind, and in the end he becomes someone who proclaims the gospel. ولی بعداً خود همین یعقوب نظرش عوض میشه. این صحنه‌های جدیدی که میبینه حقیقتاً دیگه منقلب میشه و خودش شروع به بشارت دادن به انجیل میکنه. And in fact 1 Corinthians 15 tells us what it was that made James change his mind. He met Jesus alive after he'd been raised from the dead. میگه تو اول قرنتیان باب 15 فکر کنم میگه حقیقتا چیزی که باعث شد یعقوب نظرش عوض بشه و به عیسی مسیح ایمان بیاره این بود که عیسی مسیح بعد از مصلوب شدنش زنده دید، یعنی رستاخیزش دید که چطور زنده شد. So the next one in the list is, it says all the apostles. There are a lot more than just 12 apostles. There were quite a few of them. میگه بعدش داره میبینیم که داره میگه همه رسولان، یعنی نه فقط 12 تا یا مثلا 500 تا، میگه همه رسولان ظاهر شد. And then finally in the list there's the apostle Paul himself. و در نهایت هم که داریم میبینیم تو آیه 8 به پولس رسول ظاهر میشه. And in 1 Corinthians chapter 15 verse 9, Paul tells us that he originally was an enemy of Christians. بله همونطور هم که داریم میبینیم تو آیه 9 اول قرنتیان باب 15 تو آیه 9 داریم میگه که خود پولس رسول میگه حقیقتا دشمن مسیحیت بوده. اینجا نوشته که کلیسای خدا را آزار میرسانیدن. So if you could let me read it. زیرا من در میان رسولان کمترینم و حتی شایسته نیستم رسول خوانده شوم، چرا که کلیسای خدا را آزار میرسانیدم. So we've got an interesting list there. We've got a list of some people that knew Jesus very well. خب حقیقتا ما یه سری افراد اینجا داریم و این افراد داریم میبینیم که اینا همه عیسی مسیح رو بعد از رستاخیزش دیدن. So the close disciples of Jesus traveled around with him a lot, and they would know, there would be no mistake. They would know him. میگه این یاران نزدیک عیسی مسیح مثلا مثل 12 تن اینا همه جا با عیسی مسیح بودن و عیسی مسیح حقیقتا میشناختن، یعنی اشتباهی نمیتونستن انجام بدن. And again, Jesus' brothers, when he met them, they would know who they were talking to. و بعدش هم برادر عیسی مسیح، یعنی برادران عیسی مسیح، یعنی وقتی عیسی مسیح بعد از رستاخیزش دیدن زنده،
خب 100% میشناسنش، اشتباهی که نمیتونن انجام بدن بگم مثلا این یکی دیگه، فهمیدن زنده شده. But it wasn't just one or two people Jesus appeared to. There were more than 500 people that saw Jesus alive after his resurrection. میگه فقط همین یکی دوتا نبوده که مثلا عیسی مسیح خودش به اینا آشکار کرده، بلکه اینا بیشتر از 500 تن هم بوده، یعنی دیدن عیسی مسیح 2000 سال پیش بیشتر از 500 تن، خیلی افراد. And some of the people that he met hadn't believed him before the resurrection. میگه البته خود همین افراد، یعنی یک سری از همین افراد به عیسی مسیح قبل از رستاخیزش ایمان نداشتن. So James had not believed Jesus, and Paul had actually tried to stop Christianity. میگه همونجور هم که قبلا گفتیم، یعقوب که به عیسی مسیح ایمان نداشت، پولس رسول هم که حقیقتا مسیحا رو صاف کرده بود، یعنی آزارشون میداد. So we have a lot of human evidence of witnesses who saw Jesus alive after the resurrection. میگه پس همونطور که داریم میبینیم شواهد زیادی وجود داره که نشون میده که عیسی مسیح بعد از رستاخیزش زنده بوده، یعنی زنده شده در حقیقت بعد از مصلوب شدنش. We also have the evidence of an empty tomb. میگه حالا فقط همین اشخاص نیستن، بلکه شواهد دیگه هم وجود داره که نشون میده که عیسی مسیح زنده شده، مثلا مقبره خالیه که قبر خالی. So at the start of Paul's account in 1 Corinthians chapter 15 verse 4, he talks about Jesus being buried. میگه اگه بریم نگاه بکنیم تو همون اول قرنتیان باب 15 4 داره میگه که و این که دفن شد، یعنی عیسی مسیح دفن شد. So there's a sort of reference to a tomb. If you bury someone, you have to bury them in a tomb. میگه پس وقتی داریم میگه یکی دفن شد، یعنی خاکش کردن تو قبر که مقبره، یعنی خاک شد، طرف خاک کردن، تشییع جنازه شد. So Paul is talking about the tomb of Jesus slightly. He says he was buried, he was put in a tomb, and then he was raised. میگه پس متوجه شدیم وقتی پولس رسول داره میگه عیسی مسیح دفن شد، تشییع جنازه‌اش کردن، یعنی چی؟ یعنی عیسی مسیح جنازه‌اش بردن گذاشتن تو مقبره، بعدش رستاخیز پیدا میکنه، بعدش زنده میشه. But on the third day after Jesus was buried, his tomb was empty. ولی بعد از 3 روز، یعنی بعد از 3 روزی که عیسی مسیح تشییع جنازه شد، خاکش کردن، اینجا زنده میشه. And we know that the empty tomb existed because of the way that the enemies of Christianity talked about it. و بازم یه نکته جالب‌تری وجود داره، همین مقبره‌ای که میگن عیسی مسیح روش خاک کردن همون هم وجود داشته، چرا که همین دشمنان مسیحیت یا کسایی که حالا با مسیحیت مشکل دارن، همونا در موردش حرف میزنن و میدونن چه اتفاقی افتاده. And again, if we go back to Matthew chapter 28, we can see what the enemies of Christianity were saying. یا حالا اگه برگردیم بریم به همون متی باب 28، اینجا متوجه میشیم این دشمنان مسیحیت چی میگفتن در مورد همین مقبره. So if we look at Matthew chapter 28 and verses 11 to 15. اوکی. خب متی باب 28 از آیه 11 تا 15 میخونم، صفحه 1298. گزارش نگهبانان. هنگامی که زنان در راه بودند، عده‌ای از نگهبانان به شهر رفته همه وقایع را به سران کاهنان گزارش دادند. آنها نیز پس از دیدار و مشورت با مشایخ به سربازان پول زیادی داده گفتند بگویید شاگردان او شبانه آمدند و هنگامی که ما در خواب بودیم جسد او را دزدیدند و اگر این خبر به گوش والی برسد ما خود او را راضی خواهیم کرد تا برای شما مشکلی ایجاد نشود. پس آنها پول را گرفتند و طبق آنچه به آنها گفته شده بود عمل کردند و این داستان تا به امروز در میان یهودیان شایع است. Right, so that last verse is the easiest verse for someone who was one of the first readers of Matthew Gospel to check.
میگه او آیه آخری که الان خوندم قسمت آخرش او آسون ترین آیه هست که یه شخص بخواد به ثابت بکنه و چک بکنه مثلا ببینه چه اتفاقی افتاده. Because all they would have to do was to find a knowledgeable Jew, a Jew who knew things, and ask him about the empty tomb. این تنها کاری که نیاز داشتن انجام بدن چی بود؟ این بود که حقیقتا برن یه یهودی رو پیدا بکنن که حقیقتا یه چیز سرش میشه و ازش بپرسن و بهش بگن که چه اتفاقی افتاد برای این مقبره. And the man would have said, oh yes, the disciples stole the body. و داریم میبینیم که اونا هم میومدن میگفتن که جسد عیسی مسیح یاراش دزدیدن. And we know that they were saying this at least for another 100 years because we've got things that were written by opponents of Christianity who had talked to Jews about it in the 2nd century, about 100 years after the resurrection. و میدونیم هم که یه اتفاق افتاده. چرا که نگاه بکنین میبینیم که کسانی که حالا داشتن در مورد مسیحیت مینوشتن و به یهودی ها میگفتن شما این کار بکنی او کار نکنی، همینا آمدن هولوش قرن دوم بود که اومدن یه سری چیزا نوشتن و نوشتن که اتفاق افتاده، جریان چی بوده. And these people are saying exactly the story that you get in the Gospel of Matthew. و خود همین افراد هم که اصلا این کاری با ما ندارن، اونا اومدن همین حرف زدن، یعنی حرف ما رو تایید کردن، یعنی همین حرفی که اینجا کتاب مقدس تو انجیل متی باب 28 نوشته شده. Now the point is, of course, that there must have been an empty tomb, or it will be pointless having a story to try and explain why there's an empty tomb. در حقیقت داستان این بود که واقعا آیا مقبره خالی بود یا که مثلا این داستان درست کردین که بگین مقبره خالی بود. It's not a very good explanation because, well, it doesn't explain the way that Jesus was seen by over 500 people. میگه حقیقتا این حرکت قشنگی نبوده که اینا زدن، یعنی راه درستی نبوده که اینا بیان دروغ بگن، دروغ قشنگی نگفتن. چرا که حقیقتا بیشتر 500 نفر عیسی مسیح رو بعد از رستاخیز زنده دیدن. But it does show that there's an empty tomb. There's no point in explaining an empty tomb unless there actually is an empty tomb to explain. میگه ولی بازم داره به همون اشاره میکنه، میگه خب این مقبره خالی بوده. وقتی مقبره خالی بوده چجوری شما میخواین ثابت بکنین که مثلا ما جنازه رو بردیم؟ مقبره خالیه. So we have two pieces of evidence. We have an empty tomb and we have people who saw Jesus alive after he'd been raised from the dead. پس تا همین الان ما دو نوع شواهد و مدرک داریم که ثابت بکنیم عیسی مسیح رستاخیز پیدا کرد. یکی همون افرادی که دیدنش، یعنی شاهدین عینی یا که چشمی، یکی هم همین مقبره خالی که خودش سندی هست به رستاخیز عیسی مسیح. And they had to be both or the church would not have started. Say that again, bro. There had to be both kinds of evidence or the early church would never have got started. میگه حقیقتا این شواهدی که اینجا وجود داره یعنی هر دو توش باید باشه، هم شواهد چشمی هم مقبره خالی. اگر اینا نبود هیچ وقت او کلیسای اولیه تاریخ که درست شد درست نمیشد. So if the disciples had never met Jesus alive, there'd just been an empty tomb, they would have assumed that the tomb had been robbed in some way. میگه مثلا به فرض مثال اگر همین یارای عیسی مسیح رو بعد از رستاخیز زنده نمیدیدن ولی بازم مقبره خالی بود، اینا میمدن میگفتن یکی اومده بردتش دیگه جنازش، کلیسا هم راه نمیافتاد. And if the body of Jesus had still been in the tomb, then the church would never have got started. حالا برعکس داستان، اگرم جنازه عیسی مسیح همونجور تو مقبره باقی میموند، بازم دیگه کلیسا راه نمیافتاد، یعنی کلیسای اولیه هیچ وقت راه نمیافتاد. So you can imagine a conversation between one of the apostles and someone in Jerusalem. میگه حالا مثلا یه گفتگو که یه بحثی بین یکی از رسولان و یکی از افراد حالا اونجا اورشلیم، آقا تصور کنید تو مغزتون. The apostle says Jesus has been raised from the dead. میگه رسول عیسی مسیح میگه که عیسی از مردگان رستاخیز پیدا کرده. And the person in Jerusalem says, well, what's that body doing in the tomb then?
و اینجا اون شخصی که تو اورشلیم هست، شخص مورد نظر، میگه خب پس این جنازه چیه تو مقبره؟ But the authorities never found the body of Jesus. They could never stop Christianity by saying, well, that's where Jesus' body is. The tomb was empty. ولی حالا از تصورات و از این چیزها خارج بشیم، فرض و احتمالی، همونجوری که داریم ببینیم حقیقتیه. هیچ وقت اینا نتونستن جنازه عیسی مسیح پیدا بکنن و ثابت بکنن که عیسی مسیح مرده. So the last thing to think about is what does it actually mean? حالا حقیقتا میخوام توضیح بدم که حالا معنی اینا چیه؟ یعنی کل یه حرفایی که زدیم و یه اتفاقی که افتاد معنیش چیه؟ So what does the resurrection tell us about Jesus? میخوام ببینیم که معنی همه رستاخیز که عیسی مسیح انجام داده چیه؟ یعنی رستاخیز چه اتفاقی افتاد؟ And well, if we go to Romans chapter 1, there's an explanation there. اگر بریم به رومیان باب 1، رومیان باب 1، did you say verse 1 to 4? Verses 1 to 4, yes. I didn't say, but I was going to. Yeah, I didn't hear you. I just looked something. I didn't say it. I just said Romans chapter 1, and I'm waiting for you to find it. رومیان باب 1. Which verses, bro? Verses 1 to 4, thank you. خب رومیان باب 1 از آیه 1 تا 4 میخونم. از پولس خادم مسیح عیسی که به رسالت فراخوانده شده و به انجیل خدا وقف گردیده است، همان انجیل که خدا از پیش به واسطه پیامبران خود وعده‌اش را در کتب مقدس داده بود و درباره پسر اوست، که چون انسانی خاکی از صلب داوود به دنیا آمد و با رستاخیز از میان مردگان به سبب روح قدوسیت به مقام پسر قدرتمند خدا منصوب شد، یعنی سرور ما عیسی مسیح. So Jesus is declared to be the Son of God by the resurrection. میگه خود همین عیسی مسیح به وسیله همین رستاخیزی که براش در نظر گرفته شد و صورت گرفت، این مهر تاییدی زد به این که پسر خدا هست. So Jesus said that he was the Son of God and God raised him from the dead. داریم میبینیم که داره میگه عیسی مسیح داره میگه که پسر خدا هست و خدا عیسی مسیح زنده کرد بعد از مردنش. Okay, let's look at another passage which talks about what the resurrection tells us. حالا بریم یه جای دیگه به یه آیه دیگه اشاره بکنیم که بازم اون هم میتونه به ما بگه که اصلا این رستاخیز به چه معنی میتونه باشه. And that's the Acts of the Apostles chapter 2 and verse 36. اعمال رسولان باب 2 آیه 36. برگردیم به همون اعمال رسولان باب 2 آیه 36. This is in the speech we were looking at the start of the talk. میگه حقیقتا یکی همون اول صحبت ها هست که دیگه این همون صحبتی هست که پتروس انجام داده بود و حالا هم دیگه آخرش. 36. پس قوم اسرائیل جملگی به یقین بدانند که خدا این عیسی را که شما بر صلیب کشیدید سرور و مسیح ساخته است. So it's this idea of Jesus. First of all, he's made into a very important person. یه ایده‌ای که توی وجود داره زیاده، ولی اولش یه که عیسی مسیح به یه شخص مهمی تبدیل شده بعد از رستاخیزش. And we get this word Masih. و بعدش هم که داریم می‌بینیم میگه خدا عیسی رو به عنوان مسیح قرار داده. And this word Masih in Hebrew, Messiah, is something that appears many times in the Old Testament. Bro, I think there is some problem with your microphone anyway. Can you hear me? Sometimes something happened. I hear you. It's okay. Good. Right. So this word Masih in Hebrew, it's Messiah. It's something that's spoken of a lot in the Old Testament.
میگه خود همین کلمه مسیح که حالا به معنی مسیح شدن هست تو عهد جدید، تو عهد عتیق خیلی بهش اشاره شده. So let's have a look at one place where this word appears, just so we can see what it means. حالا بریم به یه جا اشاره بکنیم که همین کلمه هم توش اومده و میتونه به ما نشون بده که به چه معنی میتونه باشه. هم کلمه مسیح میگه. So Psalms chapter 2. بریم مزامیر باب 2. So if we just start off and read verses 1 and 2. خب مزامیر باب 2 صفحه 673 از آیه 1 و 2 شروع میکنم بخوندن. از چه سبب قوم‌ها میشورند و ملت‌ها به عبث تدبیر میکنند؟ پادشاهان زمین به صف میشوند و فرمانروایان به مشورت مینشینند بر ضد خداوند و بر ضد مسیح او. So it's talking about some period in the future where all the nations of the world are trying to work out how to oppose God and his Masih. میگه در حقیقت این آیاتی که اینجا هستن داره در مورد آینده جهان صحبت میکنه و میگه که چجوری او زمان که مسیح بیاد چجوری اشخاص حالا حکمران این جهان بر ضد خدا میشن و بر ضد مسیح میخوان شورش بکنن. And the word in Hebrew means someone who was chosen to be the king. میگه تو زبان عبری چیزی که اینجا اتفاق افتاده به معنی هست که شخصی که انتخاب شده تا پادشاه باشه. یعنی معنی کلامیه. Well, opposing God is not a very good idea. دیگه حقیقتا مخالف خدا شدن خوب نیست. نظر خوبی جالبی نیست. And in verse 4, God just laughs at these people who are trying to plot against God. و به خاطر همین جریان هم خدا هم میاد میخنده بهشون، میگه حقیقتا کار درست انجام نمیدی. پشت. And what God says is written in verse 6. حالا تو آیه 6 نگاه بکنیم، این حرف خدا هست که بهشون میزنه. یعنی جوابشون خدا بهشون میده. میگه خواهد گفت من پادشاه خود را نصب کردم بر کوه مقدسم صهیون. So God has set the Masih as king it's in Jerusalem. Zion is in Jerusalem. همونجور که داریم میبینیم خدا عیسی رو به عنوان مسیح انتخاب کرده و گفته که تو کوه مقدس هم صهیون باش. یعنی این پادشاه هست. یعنی مسیح پادشاه اونجا. And in verse 7 we have a bit more that tells us who this king is. حالا بریم تو آیه 7 حقیقتا بیشتر برای ما توضیح میده و میگه که این پادشاهی که قراره حالا انتخاب بشه، خدا انتخابش که در صهیون میاد کیه؟ So could you read verse 7 please? و حال من حکم را باز میگویم، خداوند مرا گفته است تو پسر من هستی، امروز من تو را مولود ساختم. So that's the king speaking, and God has declared that he is the son of God. میگه حقیقتا اینجا پادشاه داره صحبت میکنه، یعنی پادشاهی که قرار بیاد و همون پادشاه داره میگه که من پسر خدا هستم. So that's Jesus. God raised him from the dead and declared, this is my son. خب اینجا شخص دیگه ای که نمیتونه باشه، چرا که خدا عیسی مسیح از مردگان رستاخیز داد و این هم همون شخصه. And in verse 8 you find that this king is going to rule the whole world. حالا تو آیه 8 نگاه بکنیم میبینیم که این پادشاه قراره بر تمام حکومت‌های جهان حکومت بکنه. یعنی آخرشی مثلا از من بخوا که ملت‌ها را میراث تو خواهم گردانید و کرانه‌های زمین را ملک تو خواهم ساخت. Right, well, I think that's a good place to finish, but I'll give a summary of what we've just seen. میگه حقیقتا مکان خوبی هست که درس تموم کنه، ولی حالا میخواد یه خلاصه بهتون بده. So
So first of all, we saw that Jesus died and that he rose again, and there's a lot of evidence to say that really happened. میگه نکته اولی که میخوام بهش اشاره بکنم اینه که ما متوجه شدیم و دیدیم که عیسی مسیح مرد، کشتنش، به مصلوبش کردن، ولی بعد از 3 روز دوباره رستاخیز پیدا کرد و شواهد زیادی هم هست. And we saw that Jesus then was raised to heaven, but that he's going to come back and he's going to rule the world. بعدش دیدیم که عیسی مسیح صعود میکنه به آسمون. یعنی چی؟ یعنی بالا میره به آسمون، ولی این برمیگرده توی حرکت‌ها رو بزنه و حکمران یا حاکم یا پادشاه تمام جهان بشه. And we saw that Jesus is the king that God has appointed. و همونطور که می‌بینین خدا پادشاه خودش انتخاب کرده و اون پادشاه هم کسی نیست جز عیسی مسیح. یعنی عیسی مسیح پادشاه آینده. That hasn't happened yet, and we don't know when it's going to happen. یه اتفاق هنوز نیفتاده، عیسی مسیح چون هنوز نیامده، ولی بعداً تو آینده عیسی مسیح میاد و میشه پادشاه جهان. But it's the beginning of the gospel. ولی این تازه شروع همون خبر عیسی مسیح هست. تازه شروعش. That's it. ممنون.